لحظاتی پس از حمله تروریستی جمعه شب 3 فروردین ماه به مجموعه کروکاس سیتی مسکو و در میان همهمه و اضطراب و ازدحام جمعیت، نوجوانی 15 ساله به جای فرار از مهلکه فرشته نجات شد و مردم را به سمت مسیرهای امن و درهای خروجی هدایت کرد. این نوجوان نامش اسلام و اصالتاً قرقیزستانی است که سالهاست به همراه خانواده شهروند روسیه اند. حالا 1 هفته بعد و در اولین نماز جمعه پس از این حادثه به مسجد جامع مسکو آمده، جایی که هر هفته برای اقامه نماز با پدر و پدر بزرگش می آمد. اسلام خلیلوف بالاترین نشان شجاعت مسلمانان روسیه را از راویلین دین مفتی اعظم مسلمانان این کشور دریافت کرد. حمله تروریستی به کروکاس سیتی یکی دیگر از طراحی‌های غرب برای تخریب چهره اسلام و مسلمانان بود. آنها مدام تکرار می‌کنند که این حمله کار داعش است. هدف آنها نشان دادن چهره‌ای خشن از دین اسلام است. اما نوجوانی مسلمان که نامش نیز اسلام است، با شجاعت خود چهره حقیقی دین اسلام را نمایان کرد و نشان داد که اسلام دین رحمت، مهربانی و عطوفت است. حامیان تروریست‌ها باید بدانند که دین مبین اسلام با چنین نقشه‌های کثیفی خدشه‌دار نخواهد شد. من در دامن اسلام تربیت شدم. در آن شرایط به دین و مذهب افراد فکر نمی‌کردم. فقط می‌خواستم جان انسان‌ها نجات پیدا کند. امیدوارم خداوند در آن دنیا به من پاداش دهد. و پدرش به داشتن چنین فرزندی افتخار می کند. اسلام خلیلوف که با شجاعت خودش جان 10 نفر از شهروندان غیر مسلمان رو نجات داد، به نماد انسان دوستی و عطوفت و مهربانی تبدیل شده. همون آموزه هایی که خودش میگه اسلام به ما آموخته. سید علی داراوی، خبرگزاری صدا و سیما، مسجد جامع مسکو.